هر روزتان نوروز، نوروزتان پیروز، نوروز باستانی و سال نو بر همه شما عزیزان فرخنده باد. بریم با همدیگه مکس ماندی 24 مارس 2025 رو با همدیگه ببینیم. امروز طبق هر هفته 3 تا بخش داریم. بخش اولمون سیاسیه، یه ذره نگاه کوتاهی با آقای ترودو و آقای مارک کارنی و خانم کریستیا فریلند میخوایم بندازیم. قسمت دوممون که طبق معمول در مورد مسکن و مورگیج هست، میخوایم در مورد این خونه بسیار زیبایی که من توش دارم فیلم برداری میکنم صحبت کنیم و در قسمت سوم هم برنامه در شهر هستش که به اتفاقاتی که در شهر تورنتو افتاده اشاره میکنیم. بخش اول رو با آقای ترودو شروع میکنیم. درسته آقای ترودو رفته، ولی خب هنوزم یه جورایی هستش دیگه. هفته پیش آقای ترودو که دیگه کلا از نخست وزیری کنار رفته و به زندگی عادی بازگشته، رفته بود کنیدین تایر، یعنی فروشگاه زنجیره کنیدین تایر، و اونجا داشت خرید میکرد. یه عکس خودش گذاشته بود و از این باگی که داشت معلوم بود که دیگه از خونه نخست وزیری اومده بیرون، رفته خونه خودش، وسایل کم داره، رفته بود توستر بخره، اینجوری خریدای خونه بکنه. احتمالاً یه فلایر کنیدین تایر هم برده بود اونجا، کوپونا رو استفاده کنه، خرید کنه. گفتم در موردش این اکثر که دیدم یاد یه خبری افتادم که چند هفته پیش اومده بود بیرون، که چون ایشون نخست وزیر بود در زمان حاضر، من نخواستم خیلی اون خبر رو منعکس بدم، ولی خبر این بود که خرج و مخارج زندگی آقای ترودو، یعنی گروسری شاپینگ آقای ترودو که بر عهده مالیات دهندگان هست، یه چیزی بالای $80,000 بوده در سال. یعنی در زمانی که متوسط خرید مردم کانادا حدود $20,000 در ماه هست، در سال هست برای گروسری شاپینگشون، هزینه های زندگی آقای ترودو 4 برابر بوده و به عهده شما عزیزان بوده، چون هزینه های زندگی نخست وزیر رو شما عزیزان باید بدین. So in 1 year, Trudeau billed taxpayers $81,000 for groceries. The year before that, Trudeau billed taxpayers $76,000 for groceries. Speaking of groceries, the average family spends a little under $300 a week on groceries. Trudeau spent about $1,500 a week, more than what the average family spends in 5 weeks, and sent you the bill. از آقای ترودو که بگذریم، حالا برمیگردیم با آقای مارک کارنی که نخست وزیرن. یک سری دوستان هی اعتراض میکنن که چرا از آقای ترودو بعد میگی، از نمیدونم آقای مارک کارنی اینجوری گفتی، درست گفتی. من هر خبری که میذارم اینجا، خبرش هم موثق با ویدیوش میذارم، لینک ویدیوش هم همیشه تو دیسکریپشن هستش. من هیچ چیزی رو از خودم در نمیرم. و دوما وقتی من به اینا نقد میکنم، اینا کسانی هستن که در قدرت هستن. ما کسانی که در قدرت هستیم و سعی میکنیم نقد کنیم. من الان مثلا نمیرم یک کسی که توی قدرت نیست احتمال داره که نخست وزیر در آینده بشه بشینم اونو نقد کنم، چون ایشون مثلا آقای پیر پالیه که هنوز تو قدرت نیست، کاری نکرده که بشه نقدش کرد، ولی آقای ترودو توی قدرت بوده نقدش میکنیم. آقای کارنی هم از امروز توی قدرت هستن تا بریم جلو ببینیم نخست وزیر بعدی ما کی خواهد بود. آقای کارنی همونجوری که میدونید روز یک شنبه، یعنی همین دیروز، اعلام کردن که تاریخ انتخابات کانادا کی خواهد بود و رسما انتخابات کانادا ریسش و مسابقاتش از دیروز شروع شد. Canada is officially in a federal election campaign on this Sunday night. From tax cuts to removing internal trade barriers, how the economic threats from the U.S. are shaping party priorities. I'm asking Canadians for a strong, positive mandate to deal with President Trump. I will protect Canada, and I will always put our country first. آقای مارک کارنی در برنامه گذشته صحبت کردیم که در یک مسابقه بین حزبی بین خانم کریستیا فریلند و ایشون و 2 نفر دیگه، ایشون رهبر شدن. ایشون چندین بارم تو برنامه مختلف گفتیم که ایشون پدرخوانده پسر خانم کریستیا فریلند هستن. I speak with Mark often about that. I speak with him often. He's actually my son's godfather. یعنی کریستیا فریلند و آقای مارک کارنی که اونجا با هم دیگه مسابقه میدادن، قرار بود با هم دیگه رقابت کنن، وقتی که برنده شد آقای مارک کارنی، قیافه خانم کریستیا فریلند رو نگاه کنید که چقدر خوشحاله و داره تبریک میگه. In first place, the next Prime Minister of Canada, Mark Carney, with 131,674 votes, resulting in 29,457 allocated points, representing 85
of the vote. این نشون میده که یه جورایی انگار ما رو کردن. اینا همه توی یه تیمن، قرار بوده یکیشون ببره، بقیه‌شون هم همینجوری دکور اومدن اونجا مسابقه بدن. وگرنه آدمی که قرار مسابقه رو ببازه انقدر خوشحال نمیشه در مقابل باختن در مقابل یک کسی دیگه. ضمن خانم کریستیا فریلند که در دوران آقای ترودو معاون نخست وزیر و وزیر اقتصاد بودش، حالا که دیگه دولت عوض شده و آقای کارنی نخست وزیر شدن، سمت جدیدشون شده وزیر راه و ترابری و اینترنال تریدز فکر میکنم، یعنی خریدها، تجارت داخلی. بر صورت اگر که اون 4 سال گذشته ما خیلی توی اقتصاد کانادا موفق بودیم، احتمالاً در راه و ترابری کانادا هم به زودی موفق خواهیم بود. اگر یه دفعه دیدین 3-4 سال دیگه به جای مثلا هایوی 401 که 20 تا خط داره گفتن مثلا اینجا یه جاده مالرو 401 هستش، خیلی تعجب نکنین. خلاصه من خیلی بخوام صادقانه و اوپن نگاه کنم به وضعیت آقای کارنی، ببینم که چجوریه، به نظر من یه جورایی ادامه همون راه آقای ترودو، حالا با چند تا مهره جابجا کردن خیلی فرق نداره، چون مهره‌های بزرگی که تو حزب توی کابینه آقای ترودو بودن هنوز هستن. هرچند شعار آقای کارنی کاملا عوض شده و تقریبا برعکس آقای ترودو همون شعارهایی که آقای پیر پالیو در مجلس میداد رو داره میگه که کربن تکس رو جمع میکنیم و مالیات کپیتال گین رو برمیگردونیم سر جاش. البته اینا رو گفته انجام میده، ولی عملا تا وقتی که مجلس باز نشه هیچ اتفاقی نمیفته. یعنی مجلس باید رأی بده که این قوانین برگردن و بدون رأی مجلس این اتفاق نخواهد افتاد. بر صورت با اومدن آقای مارک کارنی و تحصیلات و رزومه ایشون، حزب لیبرال یه جون تازه‌ای گرفته. از توی نظرسنجی‌ها از رأی‌های 17% و 18% و خیلی پایین الان نزدیک 40 خورده درصد هستن و تقریباً با آقای پیر پالیو که حزب محافظه‌کار هستش رأیاشون برابری میکنه. بعضی نظرسنجی‌ها نشون میدن که هنوز کانزرواتیوها 2-3 درصد جلوتر هستن، تو بعضی نظرسنجی‌ها لیبرال‌ها جلوتر هستن، ولی نشون میده که به صورت حزب لیبرال از اون وضعیت بدی که در زمان آقای ترودو داشتش ریکاور داره میشه و به خاطر همین که وضعیت خوبی امروز دارن تصمیم گرفتن که یک انتخاب زود هنگام اعلام کنن تا رأیشون بالا هست در حقیقت برن برای انتخابات که بتونن رأی بیارن. این همون کاریه که آقای داکفورد توی اونتاریو کردش. وقتی که احساس کرد رأی بالا داره، سریعسر اعلام اسنپ الکشن یا انتخابات زود هنگام کرد که تونست اونجا ببینید که با اکثریت آرا رأی بیاره و نخست وزیر یا پریمیر استان اونتاریو بشه. و حالا همون کار رو هم آقای کارنی داره میکنه. وقتی میبینه در نظرسنجی ها رأیش بالا هستش، میخواد اعلام انتخابات کنه و توی این انتخابات ببینیم که کی پیروز میشه. فارغ از این که کدوم حزب توی انتخابات پیروز بشن، به نظر من مسائل مهم کانادا رو باید حل و فصل کنن، چون اگه مسائل مهم رو حل و فصل نکنن کانادایی وجود نخواهد داشت در آینده که اینا حزب دوره بعدی بخوان انتخاب بشن. از مسائل مشکلات عمده کانادا امنیتش هست که داره از دست میره، امنیت داخلیش هست، دزدی و جنایت بسیار زیاد شده توش. چه وضعیت اقتصادی خوب داشته باشیم چه بد داشته باشیم، وقتی امنیت نداشته باشیم تو خونمون زندگی کنیم دیگه مهم نیستش که کار داشته باشیم یا کار نداشته باشیم. مثلا من یکی از نکاتی که آقای مارک کارنی باید در موردش صحبت کنه، باید بگه که چجوری میخواد جرم و جنایت رو جلوش رو در کانادا بگیره، از این وضعیتی که ما توش امروز هستیم بیایم بیرون. در آخر بخش قسمت در شهر شما ویدیوهایی رو خواهید دید که ببینید ما در چه وضعیتی داریم زندگی میکنیم. یعنی خود من تو همسایگیمون یه خانومی رو رفتن در خونه رو زدن، طرف در رو که باز خانم که در رو باز کرده بود آقای دست انداخته بود دهنش رو گرفته بود، یه خانم دیگه طبقه بالا اومد اون رو نجات بده، اونم کتک زده بود. الان 1 هفته از پلیس دم در خونه ما داره میچرخه، تمام دوربینای همسایه‌ها رو داره چک میکنه، به خود ما نامه داده که دوربین بزنیم برای خونتون. و این وضعیتی نیستش که ما 10 سال پیش تو این کشور داشتیم. همه کسایی که تو این کشور بیش از 5 سال زندگی کرده باشند میدونن که کانادا بسیار کشور امنی بود. ماشین دزدی جوک بود، یعنی اصلا کسی قرار نبود ماشین بدزده، اصلا ارزشی نداشت ماشین که کسی ماشین دزدی کنه. در خونه ها اکثرا باز بود. تو ویدیوهای قبلی گذاشتم مایکل مور سال 2010 اومده بود کانادا، رندوملی میرفت دانتان تورنتو درا رو باز میکرد، در خونه ها باز بود.
و هیچ کس در خونه‌هاشو قفل نمی‌کرد. این نشون دهنده اینه که امنیت کانادا در 10 سال گذشته به صورت اساسی و فاندامنتالی اصولی آسیب دیده و اینها رو چه آقای پیر پالیف بیاد سر کار چه آقای مارک کارنی بیاد سر کار، اینا رو باید درست کنن. وضعیت اقتصادی هم یکی دیگه از اون وضعیت هاست. برصورت امیدواریم در سال جدید خودمون این آقایون هم هر کدومشون که انتخاب میشن کمک کنن که وضعیت این مملکت رو درست کنن. آقای ترامپ هم در یک مصاحبه در هفته گذشته گفتش که من ترجیح میدم با آقای مارک کارنی صحبت کنم. And I like Canada. I love Canada. I love Wayne Gretzky. The liberal guys, I love his wife. the Liberal I love Party is going to win now in the next election, most likely. And they were down and out. Isn't that going to make them more hostile to us and possibly open the door for China? چون آقای اون یکی حزب محافظه کار خیلی چیزای بدی در مورد من میگه و من اصلا نمیتونم باشون صحبت کنم. ترجیح میدم با آقای مارک کارنی صحبت کنم. The conservative that's running is stupidly no friend of mine. I don't know him, but he said negative things. So when he says negative things, I couldn't care less. I think it's easier to deal actually with a liberal. And maybe they're going to win, but I don't really care. It doesn't matter to me at all. و در مورد آقای ترودو هم گفتش که اصلا اونا و تمام آدمایی که با آقای ترودو بودن بسیار آدمای نستی بودن. حالا نستی رو خودتون میتونین برین توی دیکشنری ببینید. One of the nastiest countries to deal with is Canada. The people that now this was Trudeau. The people that good old Justin, I call him Governor Trudeau. His people were nasty. And they weren't telling the truth. They never told the truth. یک بارم این لغت رو در مورد خانم کریستیا فریلند توی سوشال میدیا به کار برده بود که پستش رو براتون میذارم. اما در قسمت دوم برنامه امروزمون میخوایم به این خونه زیبا، به این کاندو آپارتمان زیبا بپردازیم که در قلب ریچموند هیل هست. یعنی شما همینجوری که بیای پایین از اینجا تمام امکانات شهر ریچموند هیل در فاصله 2 دقیقه‌ایتون هست. از بقالی و نونوایی و اینا ایرانی گرفته تا تمام فروشگاه‌های بزرگ، مال‌های بزرگ و سوپرمارکت‌های خارجی همشون در فاصله 5 دقیقه‌ای پیاده شما هستش. بر خیابون یانگ با ویو بسیار عالی از خیابون یانگ که با همدیگه بریم یه توری از این خونه رو ببینیم. این واحد زیبا پنتهاوس شماره 6 در ساختمون 9471 یانگ استریت هست. اونایی که تو ریچموند هیل زندگی میکنن یا رد شدن میدن یه ساختمون شیشه‌ای خیلی شیک روبروی هیل کرسمال هستش که این همون ساختمونه 9471 یانگ استریت نبش خیابون ابزرواتوری و یانگ هستش. این واحد یه خواب علاوه دنه، یک دنه بسیار خوشگل داره که مالک این واحد انقدر خوش سلیقه بوده که داده اونجا رو کابینت بندی کردن همونجوری که میبینید. 2 تا دستشویی توالت کامل داره که عملاً وقتی که مهمون دارین میتونه دستشویی توالتش کاملا جدا باشه از مستر بدرومش یا پرایمری بدرومش. جدیدن دیگه خب دیگه مستر بدروم نمیگن، میگن آقا مستر بده، بعد بگی پرایمری بدروم. ما دیگه عادت داریم میکنیم بگیم پرایمری بدروم. قیمتش $688,000. یه دونه پارکینگ هم داره. اگر این واحد رو دوست داشتین و دوست داشتین حضوری بیاین این واحد رو ببینیم میتونید با شماره تلفن 416 880 6334 با تلفن من تماس بگیرین و یک وقت ما در حقیقت شوینگ با هم بوک کنین. اگر قصد خرید و فروش خونه دارین یا نیاز به وام مسکن دارین میتونین برین تو وبسایت meetmax.ca و سر ساعتی که خودتون وقت دارید میتونین 1 ساعت مشاوره حضوری یا مشاوره آنلاین به صورت رایگان با من بوک کنین. در بازار وام مسکن و مورگیج تغییرات خاصی ایجاد نشده در هفته گذشته. در نتیجه هیچ خبر خاصی براتون ندارم. همون اخباری که هفته گذشته بود هموناست و بریم قسمت سوم برنامه یعنی در شهر رو ببینیم. همونجور که میدونین با تهدیدهای آقای ترامپ تقریبا تمام سرمایه گذاری ها در تمام سکشن های مختلف یواش یواش همه منتظر موندن و هولد کردن. بازارهای مالی داره کرش میکنه اونجوری که خبر دارید، خیلی اومده پایین و یکی از اتفاقاتی که میگن خواهد افتاد اینه که اگر بازارهای مالی یعنی استاک مارکت، بازار سهام اگر خوب عمل نکنه یک سری سرمایه احتمالاً برمیگرده توی قسمت مسکن.
باید ببینیم چه اتفاقی داره میفته. فعلا که همه اینجوری وایسادن دارن نگاه میکنن. یه چیزی هست توی انگلیسی به نام uncertainty، عدم قطعیت. الان وضعیت عدم قطعیت داریم، ولی بعضیایی که خیلی اعتقاد دارن که بیزنسمن های موفقی هستن میگن که uncertainty means opportunity، یعنی عدم قطعیت ایجاد فرصت میکنه. بعضیا که پول دارن میدونن که تو این بازارها فرصت‌های خوبی برای خرید به وجود میاد و برای سرمایه گذاری به وجود میاد و میرن و سرمایه گذاریشون رو میکنن. حالا آینده نشون خواهد داد که اونها چقدر موفق بودن و چقدر موفق خواهند شد. من همیشه یادمه که همیشه میان میگن او یه زمانی این قیمت بود خونه، یه زمانی آپارتمان اون قیمت بود، یه زمانی هیچ کس نمیخرید، کاش من اون موقع میخریدم. خب اینه که فرصت ها رو از دست ندین، نگاه کنین، دقیق نگاه کنین، بازار مالی رو نگاه کنین، بازار مسکن رو نگاه کنین. اگه سوالی دارین همونطوری که بهتون گفتم میتونین با من وقت مشاوره بذارین. لازم نیست همین امروز بخرید، ولی در فکرش باشین این فرصت هایی که بازار مسکن در رکود باشه، خیلی توش خرید و فروش نشه، قیمت های خوب بشه پیدا کرد، فروشنده هایی که مجبورن بفروشن که شما بتونین قیمت خوب ازشون بخرین، این فرصت ها همیشه پیش نمیاد. همیشه بازار مسکن یه سیکلی داره، بالا پایین داره و الان در سیکل پایینش هستیم و تقریبا شاید آخراش باشیم اگر که طرف آقای ترامپ نیاد. طرف آقای ترامپ بیاد هیچ کس نمیدونه چی میشه. تمام اقتصاددانا و اینایی که میارن در میدیاهای مینستریم میدیا مصاحبه میکنن، من دارم گوش میکنم، هیچ کس نمیدونه چه اتفاقی داره میفته. اتفاقاتی که طرفای آقای ترامپ داره میذاره برای ما تاثیرش رو مارکت مثل روزیه که کووید داشت میومد. هیچ کس نمیدونست وقتی کووید میاد قیمت مسکن بالا میره. هیچ کس نمیدونست وقتی کووید میاد چقدر طول میکشه و چند سال بعدش چه اتفاقاتی میفته. الان هم همون وضعیت رو داریم. به هر صورت تو هر مارکتی، تو هر بازاری یه سری مجبورن بخرن و یه سری هم مجبورن بفروشن. اونایی که مجبورن بخرن پولشون رو فرض کنیم از ایران آوردن یا دارن اجاره میدن. الان بهره‌ها که پایین داره میاد صرف میکنه براشون، به جای اینکه پول اجاره بدن خونه بخرن و پول قسط خونهشون رو بدن. یه سری هم که خب مجبورن بفروشن که توی مارکت هستن و میخوان بفروشن که ما کمکشون میکنیم خونه هاشون فروش بره. شما اگه خریدار خونه هستین کمکتون میکنیم که خونه خوب براتون بخریم. قبل از اینکه به برنامه در شهر بریم یه خبر جالبی رو بهتون بگم، خبری که برای من خیلی متاسف کننده بود. این بود که یه دونه کتابخونه هستش در مرز استان کبک و ایالت ورمونت امریکا که این کتابخونه روی مرز قرار داره، یعنی خط مرزی از وسط این کتابخونه رد میشه. 2 هفته پیش انقدر من علاقه‌مند بودم این کتابخونه رو ببینم، با توجه به اتفاقاتی که داشت توی مرز امریکا و کانادا میافتاد گفتم احتمالاً این کتابخونه رو به زودی ببندن و رفتم این کتابخونه رو دیدم که یه تور کوچیک می‌خواستم ازش براتون بگیرم، ولی انقدر باد بود و هوا سرد بود خیلی فیلم‌های سریع ازش گرفتم که تو اخبار دیروز اومدش که 2-3 روز پیش اومد که امریکا اون مرز رو بسته و دیگه کانادایی‌ها نمیتونن برن توی امریکا و سریع به این کتابخونه بزنن. اینجا به ما گفتن این خیابون امریکاست، به ما گفتن تو اونجا تو خیابونش پا نذاریم، پا بذاریم پلیس میگیرتمون. اینجا پر دوربینه. اینجا مسیر پیاده رویه که میره توی کانادا. اون ساین استاپ رو میبینی، اون ساین انگلیسی نوشته شده و دلیلش هم اینه که ما توی امریکا هستیم. از اینجا به بعد میریم دوباره توی اینجا، ولی توش نمیتونم فیلم برداری کنم، باید قطعش کنم. این کتابخونه قشنگیش این بود که یک کتابخونه بالای 100 سال عمرش بود که خود کتابخونه قسمت عمده‌اش توی کانادا بود و در ورودیش تو امریکا بود و شما مجبور بودی برای اینکه بری داخل کتابخونه ته خیابون رو که کانادا هستش رد می‌کردی، می‌رفتی در خاک امریکا و از اونجا داخل کتابخونه می‌شدی. به ما هم گفتن که فقط حق داری این پیاده رو به حدود 10 متر پیاده رو فقط اونو میتونی پیاده بری. پاتو تو خیابون بذاری پلیسای امریکا یا اون گشتای مرزبانی امریکا میگیرنت و مستقر هم بودن، دوربین بود و گشت مرزبانی هم اونجا بودش و ما هم 10 متری رو رفتیم و دیدیم کتابخونه رو، برگشتیم. همین الان 2-3 روز پیش خبردار شدم که اونم بسته شده و دیگه شما نمیتونی از
ته خیابون بری توی پیاده‌روی امریکا و اون کتابخونه رو ببینی. خیلی خبر بدی بود. یه فیلم نسبتاً ایرانی، فیلم کانادایی ایرانی به نام آواز بوقلمونم هفته گذشته یعنی 14 مارس داشتن اونجا نشون میدادن که پوسترشو براتون میذارم توی تصویر. A long-standing cross-border relationship is on the line tonight. Border tensions could cost a Quebec community access to its historic library. The Haskell Free Library and Opera House straddles the Canada-U.S. border. It serves the towns of Stansted, Quebec, and Derby Line, Vermont. But now, as Mike Armstrong reports, the U.S. government is telling Canadians they can't visit the way they have for more than a century. For about as long as anyone remembers, this is how it's worked. Canadians can cross the border to get to the library, but they're not allowed to step off the sidewalk. Always watched by cameras and U.S. Border Patrol. A little bit of anger, deception. Well, Sylvie Boudreau, the head of the library's board, was called to a meeting Tuesday with the Border Patrol. She says officials have for years wanted to stop Canadians from crossing, and with Donald Trump in the White House, are finally doing it. از این داستانه که بگذاریم تو برنامه در شهر امروزمون دو تا اتفاق داریم. یکی این که آقا یه سری تینیجری که ماشین دزدیده بودن رفتن نورتیورک، پلیس اینا رو تعقیب میکرد. فکر کن با ماشین دزدی رفتن، پلیس هم با هلیکوپتر اینا رو داره تعقیب میکنه. تازه رفته بودن میخواستن جواهر فروشی بزنن، با چکش و اینا رفتن جواهر فروشی بزنن که پلیس اینا رو داشت تعقیب میکرد و نتونستن جواهر فروشی رو بزنن. سوار ماشین شدن که فرار کنن که پلیس ریخت و اینا رو گرفت. که واقعا من کیف کردم، واقعا دست پلیس تو درد نکنه، پلیس روک ریجن درد نکنه که اینا رو تونستن بگیرن و امیدوارم که دادگاه‌ها فردا صبح اینا رو ول نکنن بیرون. 8-6, they are gloved up, they're masked up, they're looking to do something. They are masked up, boys, they are ready to do something. They're looking around, they're looking at the windows. Roger, stand by. They're out of the vehicle, two of them. They're paused up, they were going to do it, but now they're boarding back in. So this is confirmed, it was going to be jewelry store robbery. They're into the jewelry store. Up to the window, smashing in the window with a hammer. Stand by, stand by. Nice. All are in custody. That's probably big time. We'll be out of here. Good work. تو قسمت دومم به یک حادثه در شهر ریچموند هیل نگاهی میکنیم که یک عده میان حمله میکنن و یک خونه رو دستبرد میزنن، سوئیچ ماشین طرفو ور میدارن، میرن تو گاراژ بدون که در گاراژو باز کنن، همینجوری گازشو میگیرن، ماشین رو میزنن و در گاراژو میشکنن و فرار میکنن که پلیس دنبالشونه. امیدوارم که هر نخست وزیر دیگه‌ای که در این مملکت سر کار میاد این رو بهش دقت کنه. نمودارهایی رو من بهتون نشون میدم از جرم جنایت برای آخر برنامه که ببینید که در 10 سالی که آقای ترودو اومده بود نمودار جرم و جنایت چجوری بالا رفته و علتش هم تغییراتی بود که در سیستم قضایی کانادا دادن که این کسایی که دستگیر میشن میرن اونجا و بلافاصله آزادشون میکنن. تا مکس مانده آینده خدا نگهدار.